درود دوستان و همراهان گرامی، به کانال آوای مینا خوش آمدید. در روزگاران گذشته در شهری دور مردی به نام آقا نعمت همراه با همسرش زندگی میکرد. او کاسبی اندکی داشت و درآمدی به آن اندازه که نیاز به خلق الله پیدا نکند. آقا نعمت مرد خوب و مهربانی بود و تنها یک عیب داشت که آن هم خساست بود. او برای پول خرج کردن ناراحت و غصه‌دار می‌شد و تا جایی که امکان داشت سعی می‌کرد پولهایش را خرج نکند. یک روز آقا نعمت با خود یک بره کوچک به خانه آورد. همسر آقا نعمت که سلیمه نام داشت با تعجب پرسید: گوسفند را برای چی خریدی؟ آقا نعمت با خنده جواب داد: این که گوسفند نیست. 1 سال طول می‌کشه تا گوسفند بشه. این بره رو خریدم تا وقتی بزرگ و پربار شد بکشیم و از گوشت و پوست اون استفاده کنیم. اما تا اون وقت باید مواظبش باشی و مثل بچه خودمون از اون مراقبت کنی. یک دفعه تو آفتاب نمونه گرمش بشه یا تو سرما سردش بشه. زن با تعجب گفت: خب مرد حسابی، یک گوسفند بزرگ می‌خریدی و این همه دردسر نمی‌کشیدیم. آقا نعمت اخم کرد و جواب داد: گوسفند گران است اما بره ارزان. این بره رو ارزان خریدم تا وقتی بزرگ و گران شد او را بکشم. ماه‌ها گذشت و بره تبدیل به یک گوسفند چاق و فربه شده بود که شاخهای کوچکی روی سرش خودنمایی می‌کرد. سلیمه هر روز صبح او را به حیاط می‌آورد و می‌بست. ظهر که میشد و آفتاب در حیاط میافتاد، گوسفند را به آن طرف حیاط که سایه بود میبرد. سلیمه از تمیز کردن جای گوسفند به عذاب بود، به خصوص که گاهی گوسفند او را با شاخش زخمی میکرد. یک روز که دیگر صبر و تحملش تمام شده بود به آقا نعمت گفت: چند ماه است که این گوسفند را داریم. بوی بد که میدهد، صدای بلند و نکره‌اش هم که مزاحم همه است. تمیز کردن زیر پایش و آب و علفش هم که دیگه جای خود دارد. دیگه خسته شدم. چرا اینو نمی‌کشی تا راحت بشیم؟ آقا نعمت سلیمه رو دلداری داد و گفت: هنوز برای کشتن او زود است. وقتی از دماغ و گوشهایش روغن آمد وقت کشتن گوسفند شده. ماه رفت و جای خودش را به سال داد. 1 سال بیشتر بود که گوسفند به آن خانه آمده بود، اما هنوز به دور خودش میچرخید. یک روز زن مشاطه یا آرایشگر برای اصلاح مو و صورت سلیمه به خانه آنها آمده بود. در قدیم زنان آرایشگر یا به اصطلاح بندانداز به خانه مردم می رفتند و مکانی به نام آرایشگاه زنانه وجود نداشت. آنها از هر دری حرف زدند تا حرفشان به گوسفند رسید. زن آرایشگر پرسید: چرا گوسفندتون رو نمی کشید؟ گوشت خوب گوشت گوسفند جوونه که غذا رو خوشمزه میکنه. گوسفند پیر گوشت ناپز و سفت داره. سلیمه که گویی کسی دست بر دل پرخون او گذاشته بود جواب داد: چی بگم؟ دیگه از دست این گوسفند به عذاب افتادم. هرچه به آقا نعمت میگم فایده نداره که نداره. سر و صدا و بوی بدش از یک طرف. وقتی از سایه به آفتاب و از آفتاب به سایه میبرمش با شاخاش به تن و بدنم میزنه و دست و پام رو کبود کرده. آقا نعمت هم که میگه تا از گوشها و دماغش روغن نیاد بیرون وقت کشتنش نمیرسه. زن بندانداز گفت: آخه تو تا چه وقت میخوای صبر کنی؟ کمی روغن به گوش و دماغ گوسفند بزن و به آقا نعمت نشون بده. سلیمه فکری کرد و با خود گفت: عجب فکر خوبی، چرا خودم نفهمیده بودم؟ بعد از رفتن زن آرایشگر در حالی که گوسفند با شاخهایش به سر و سینه سلیمه میزد، او توانست تا کمی روغن به گوشها و دماغ گوسفند بمالد. ظهر که آقا نعمت به خانه آمد دید همسرش در اتاق نشسته و گوسفند به درخت گوشه حیاط بسته شده، در حالی که هوا گرم است و آفتاب روی سر گوسفند میتابد. با ناراحتی و صدای بلند پرسید: چرا این زبان بسته تو آفتاب نشسته و اون رو به سایه نیاوردی؟
سلیمه با ناراحتی و قهری ساختگی گفت من رفتم که ببرمش سایه ببندمش، اما شاخاش بلند شده. چند بار به من ضربه زد و تمام تنم کبود و زخمی شده. من دیگه نمیتونم. خودت ببرش سایه ببندش. آقا نعمت که رفت تا گوسفند را به سایه ببرد، روغنهایی را که از گوش و دماغ گوسفند راه گرفته بود دید و با خوشحالی سلیمه را صدا زد و گفت بیا بیا که وقت کشتن گوسفند شده. سلیمه با خوشحالی جواب داد خیلی هم خوبه. یک مقدار از گوش رو به مادر و پدر من میدیم، یک مقدار هم به پدر و مادر تو. باقیش رو هم بین همسایه ها تقسیم میکنیم. تازه باز هم برای خودمون گوش زیاد میمونه. آقا نعمت گرهی به ابروها انداخت و گفت ما زحمت کشیدیم و گوسفند رو بزرگ کردیم. حالا به پدر و مادر من و پدر و مادر تو و همسایه ها بدیم؟ هرچه سلیمه گفت و گفت آقا نعمت قبول نکرد که نکرد. آخر آقا نعمت گفت تو کاری نداشته باش. من میدونم چه کار کنم. باید با پدر و مادرهامون قهر کنیم. با گفتن این حرف زن و شوهر دعوایشان شد. اما چه فایده که آقا نعمت به حرف سلیمه توجهی نکرد که نکرد. بعد هم لباس پوشید و به خانه پدرش رفت. وقتی آنجا رسید به مادرش گفت مادر جان، میدونی که ما خونه کوچکی داریم و داخل حیاط نمیتونیم بخوابیم. میخوایم به پشت بوم بریم اما پله نداریم. اومدم تا پله های شما را قرض بگیرم. شما 2 پله دارید. یکی از اونها را به ما بدید. مادر که متعجب با آقا نعمت نگاه میکرد گفت آخه مادر جون، چه کسی تا حالا پله آجری قرض داده؟ مگه میشه پله‌ای که با گچ و آجر به دیوار ساخته شده رو جدا کرد و قرض داد؟ هرچه مادر گفت و گفت آقا نعمت حرف خودش را زد و آخر هم با ناراحتی و قهر از آنجا بیرون آمد و گفت شما اصلا راحتی ما رو نمیخواید و از روز اول هم از من و زنم خوشتون نمی اومده. دیگه هیچی بین ما نیست و اسم من رو نیارید. آقا نعمت به خانه آمد و به سلیمه گفت من رفتم خونه پدرم و دعوا درست کردم و قهر کردم. حالا پاشو برو خونه پدر و مادرتو بگو. آقا نعمت به سلیمه یاد داد که چه بگوید و چه کار کند. سلیمه به خانه مادرش رفت و بعد از سلام و احوال پرسی سر حرف را باز کرد و گفت نمیدونی مادر، وقتی نون میپزم خیلی اذیت میشم. کاش یکی از تنورهاتون رو به ما میدادید. مادر سلیمه فکر کرد دخترش شوخی میکند، اما وقتی حرف او را جدی دید متعجب به او خیره شد و گفت چطور میشه تنور گلی را از زمین جدا کرد؟ تنور خراب میشه. هرچه مادر گفت دختر کمتر شنید. آخر هم سلیمه با تندی جواب داد من از اول میدونستم که تو من و شوهرم رو دوست نداری و نمیخوای من جلوی شوهرم سربلند باشم. سلیمه هم مثل آقا نعمت با قهر و ناراحتی از خانه پدر و مادرش بیرون آمد. آنها با پدر و مادرشان قهر کردند تا از گوشت گوسفند به آنها ندهند. آقا نعمت گفت حالا باید کسی خبر کنیم تا گوسفند را سر ببرد. اما چون قصاب ها پول زیادی میگیرند بهتر است از کارگرهایی که از روستا برای کار به شهر می آیند استفاده کنیم. من به دروازه شهر میرم تا یکی از اونها رو با خودم بیارم. آقا نعمت رفت و با یکی از کارگرها برگشت. وقتی کارگر مشغول آماده کردن گوسفند بود تا سرش را ببرد، حرفهای آقا نعمت با سلیمه را شنید. خوب شد با پدر و مادرهامون قهر کردیم. 2 هفته دیگه میریم معذرت خواهی میکنیم و بهشون میگیم وقتی با هم قهر بودیم گوسفند رو کشتیم. برای همین گوشت نیاوردیم. همسایه ها هم نمیخواهند. به ما ربطی ندارد که به آنها گوشت بدهیم. کارگر همه ی حرفها را شنید. حالا او فهمیده بود که آقا نعمت مرد خسیسی است و این بازی ها و نقشه ها برای این است که از گوشت گوسفند به کسی ندهد. با خودش فکر کرد عجب مرد خسیس و دندانگردی. کارگر گوسفند را کشت. پوست و کله‌اش را جداگانه آماده کرد و به دستور آقا نعمت گوشت را 2 قسمت کرد.
گوشت‌ها را هم به زیر زمین برد و از سقف آویزان کرد. آقا نعمت به جای مزد پوست گوسفند را به کارگر داد و در جواب اعتراضهای جوان او را از خانه بیرون کرد. کارگر جوان دل شکسته و ناراحت دم در خانه مرد خسیس نشسته بود و با خود فکر می‌کرد چه باید بکند. صدای آقا نعمت که در حیاط ایستاده بود و با سلیمه حرف میزد به گوش جوان رسید که میگفت این گوشت‌ها برای شعبان و رمضان کافی است. همین حرف آقا نعمت جرقه‌ای در ذهن جوان زد و برای آقا نعمت خسیس نقشه‌ای کشید. او با عجله به خانه‌اش رفت. لباس خوب و مرتبی پوشید و دور از خانه آقا نعمت منتظر بیرون رفتن او نشست. وقتی آقا نعمت از خانه بیرون و به طرف بازار رفت، او صبر کرد تا از خانه دور شد. از پشت درخت بیرون آمد. خاک‌هایی که روی لباسش بود را تکاند و چند ضربه به در خانه آقا نعمت کوبید. سلیمه که در را باز کرد مردی را پشت در دید که مؤدبانه سلام کرد و گفت سلام، من حاج شعبان هستم. آقا نعمت من را فرستاده تا سهم گوشتی را که برایم کنار گذاشته ببرم. سلیمه که از آقا نعمت شنیده بود گوشت ها مال شعبان و رمضان است تعارف کرد و گفت گوشت ها رو زیر زمین گذاشتیم. من هم نمیتونم برم بیارمشون. اگر میتونی خودت زحمت بکشی و گوشت ها رو بیاری. مرد کارگر هم که خودش را شعبان معرفی کرده بود به زیر زمین رفت و یک شقه از گوشت را برداشت، خداحافظی کرد و رفت. نزدیک به ظهر مرد کارگر لباس مندرس و کهنه‌ای پوشید. موهایش را ژولیده کرد و کمی هم زردچوبه برای زردی چهرش به صورت زد تا کسی او را نشناسد و به خانه آقا نعمت رفت. در خانه را به صدا درآورد و گفت من فقیری گرسنه هستم. اگر دارید کمی غذا به من بدهید. همسر آقا نعمت مقداری از دل و جگر گوسفند را که برای نهار و شام آن روز پخته بود در نان ریخت و به گدای گرسنه داد. مرد کارگر در دل خنده‌ای کرد و گفت کسی که خسیس است و نمی‌خواهد به دیگران خیری برساند باید این بلاها به سرش بیاید. کارگر دوباره به خانه رفت. لباس مرتب و تمیزی پوشید و صورتش را شست. موهایش را شانه کرد و کلاه بزرگی به سر گذاشت. سلیمه که کله پاچه را آماده کرد و تازه دیگ را در تنور گذاشته بود صدای در خانه را شنید. در را که باز کرد مرد آراسته و خوشقامتی را دید. مرد گفت سلام، من رمضان هستم، برادر شعبان. آمدم تا سهم گوشتی را که آقا نعمت برایم گذاشته ببرم. به این ترتیب شقه دوم گوشت هم از خانه رفت. آقا نعمت که به خانه آمد سلیمه برایش تعریف کرد که ظهر آقا شعبان و آقا رمضان آمدند و گوشتی را که برایشان گذاشته بودی بردند. آقا نعمت متعجب پرسید آقا شعبان و آقا رمضان کی هستند؟ کدام گوشت؟ سلیمه تمام ماجرا را تعریف کرد. آقا نعمت از خشم تا گوشهایش قرمز شده بود. او که نمیدانست از دست این زن نادان چه کند گفت آخه زن حسابی، منظور من این بود که گوشت برای ماه شعبان و رمضان باشد. هر که بوده و آمده این حرفها را زده و خودش را شعبان و رمضان معرفی کرده میخواسته که سرت را شیره بمالد و گوشتها را از دستت در بیاورد. آقا نعمت و سلیمه شامشان را خوردند و هنوز نخوابیده بودند که در خانه به صدا درآمد. همان مرد فقیری بود که ظهر سلیمه مقداری از دل و جگر گوسفند را به او داده بود. حالا او دنبال جایی برای خواب به خانه آنها آمده بود. آقا نعمت و سلیمه دلشان برای مرد فقیر سوخت و او را به آشپزخانه بردند و کنار تنور رخت خوابی برایش انداختند تا از گرمای تنور گرم بشود. بعد هم با خیال راحت که چیزی در خانه ندارند تا مرد فقیر بخواهد بدزدد رخت خوابهایشان را در اتاق انداختند و خوابیدند. مرد فقیر یا همان کارگر بدجنس قبل از خواب نگاهی به دیگ کله پاچه کرد. دید هنوز خوب نپخته. پس خوابید. نزدیک صبح فقیر بیدار شد و
دیگ کله پاچه را که خوب پخته و آماده بود از تنور برداشت و به آرامی از خانه بیرون رفت. صبح آقا نعمت و سلیمه که بیدار شدند از اینکه مهمانشان بدون خداحافظی از خانه آنها رفته تعجب کردند. آقا نعمت گفت شاید از اینکه بدون دعوت مهمانمان شده خجالت کشید و بدون خداحافظی صبح زود رفته. حالا مهم نیست. یک نفر کمتر بهتر. برو کله پاچه رو بیار تا صبحانه بخوریم. اما در تنور را که باز کردند دیدند هیچ اثری از کله پاچه نیست که نیست. آنها با ناراحتی کنار تنور نشستند و فکر می‌کردند که چرا همه این اتفاقات پیش آمده و هیچ چیز از گوسفند برای خودشان نمانده تا بخورند. بعد از چند دقیقه که هر دو ساکت بودند آقا نعمت پرسید از گوسفند چیزی باقی مانده؟ سلیمه گفت پوستش را که به جای مزد دست به جوان کارگر دادی. چقدر بیچاره التماس کرد و گفت به پول احتیاج داره. اما تو گوش به حرفش ندادی که ندادی. اصلاً میدونی همه این ماجراها تقصیر توست که اونقدر خسیسی و دندونگردی. اگر خسیس نبودی و کمی از گوش رو با همسایه ها و پدر و مادرمون تقسیم میکردیم مگر چی میشد؟ هیچ کدوم از این اتفاقات نمیافتاد. از اول که میخواستیم گوسفند رو بکشیم دروغ گفتیم. برای همین این بلاها به سر ما و گوشت این گوسفند بیچاره اومد. چقدر با شاخ به پا و کمرم زد. آقا نعمت با بی‌حوصلگی حرف سلیمه را قطع کرد و گفت یک سوال پرسیدم. این حرفها دیگه گذشته. نخواستم برام کتاب بخونی. چیزی از گوسفند مونده یا نه؟ سلیمه گفت فقط دنبه. آقا نعمت سینی آورد و دنبه گوسفند رو ریز ریز کرد. گوشه حیاط آتشی روشن کرد و تابه رو گذاشت و تمام دنبه ها رو در آن ریخت تا به عنوان روغن از چربی دنبه ها استفاده کند. بعد از 1-2 ساعت حسابی خسته شده بود و عرق از سر و رویش میریخت. با دستگیر تابه رو گرفت تا به آشپزخانه ببرد. سلیمه که با لیوان آب پا به حیاط گذاشت آقا نعمت را دید تابه به دست به طرف او می آید. بندهای شلوار آقا نعمت با حرکت پاها تکان می‌خورد و دور پاهایش می‌پیچید. سلیمه یک دفعه لیوان آب را به زمین انداخت و جیغ کشید و فریاد زد مار مار. آقا نعمت هم هول کرد و از ترس تابه روغن را روی زمین انداخت و تمام روغن‌ها ریخت و تازه آن وقت بود که سلیمه فهمید آنچه او فکر می‌کرده مار است بند شلوار شوهرش بوده. دوستان از اینکه تا به انتهای این داستان همراه ما بودید بسیار سپاسگزاریم. لطفاً برداشتتون رو از این داستان برای ما کامنت کنید. شاد و سربلند باشید.